تیتر اول امشب: در یک رکورد بی سابقه بالای 60 میلیون آمریکایی در رأیگیری‌های زود هنگام ریاست جمهوری شرکت کردند. رقابت نفسگیر بایدن و ترامپ در این 8 روز باقی مانده تا انتخابات. رأی آری مردم شیلی به تغییر قانون اساسی دوران دیکتاتوری پینوشه. گردش به چپ آزادترین اقتصاد آمریکای جنوبی و نگرانی فرانسه از بایکوت شدن محصولاتش در چند کشور اسلامی در پی حمایت مکرون از ارزش‌های سکولار فرانسه در برابر اسلامگرایی افراطی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. 8 روز، فقط 8 روز دیگه تا انتخابات آمریکا باقی مونده. دونالد ترامپ در ایالت مردد و کلیدی پنسیلوانیا در جمع طرفدارانش گفته برخلاف آنچه نظرسنجی‌ها میگن دوباره پیروز میشه. آقای ترامپ به تازه ترین نظرسنجی مؤسسه راسموسن اشاره کرده که اون رو پیشتاز نشون میده. این رو نگاه کنید. مؤسسه راسموسن خیلی دقیق بود در نظرسنجیش و رتبه محبوبیت ترامپ رو بین 52 تا 53% اعلام کرده. در ایالت نوادا و تگزاس هم وضعیت همینطوره، ولی شما این چیزا رو در تلویزیون و رسانه‌ها نمیشنوید. در همین لحظه که صحبت می‌کنیم سنای آمریکا هم در حال بررسی صلاحیت امی کنی برت، قاضی پیشنهادی ترامپ برای دیوان عالیه. در طول برنامه با کارشناسان و خبرنگارانمون این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. اول از همه بریم به واشنگتن دی سی. همکارم نیوشا سارمی از این شهر با ماست تا به ما از تازه‌ترین ها از انتخابات آمریکا بگه. نیوشا. فردا درسته میگیم 8 روز مونده به انتخابات، ولی بهتره بگیم 8 روز مونده تا پایان انتخابات. رأیگیری در آمریکا شروع شده. بیش از 60 میلیون نفر رأی دادن. گمانه‌هایی وجود داره که حتی این امکان وجود داره که شمار مشارکت کنندگان بالاتر بره از دفعه‌های پیش و رکورد شکن بشه. به خاطر شیوع کرونا افراد بیشتری دارن از طریق پستی رأی میدن، اما این گمانه هم وجود داره که مشارکت هم بیش از این بشه. آقای دونالد ترامپ امروز در پنسیلوانیا 3 سخنرانی دور اولیش رو انجام داد. باز به جو بایدن تاخت. در بین هوادارانش که صحبت میکرد اغلب از طبقه کارگر هم بودن. گفتش که جو بایدن کار شما رو از بین میبره، انرژی رو گرون میکنه. به اینکه جو بایدن به انرژی های سبز میخواد رو بیاره تاخت و گفتش که اگه او رئیس جمهور بشه فردا میاد میگه که باد نیومد، به خاطر همین برق نداریم. به نامزدی خانم برت اشاره کرد و گفتش که او امشب در سنا تایید میشه و گفت اگر جو بایدن رئیس جمهور بشه میخواد تعداد قضات دیوان عالی رو بیشتر بکنه و اونجا رو پر کنه از چپ‌های تندرو. میدونیم که ایالت پنسیلوانیا ایالت بسیار مهمیه، ایالتیه که در سال 2016 خیلی تسهیل کرد راه دونالد ترامپ رو برای رسیدن به ریاست جمهوری. 20 تا الکترال داره. جو بایدن روز گذشته در اونجا صحبت کرد. میدونیم که شهری که جو بایدن در اونجا به دنیا اومده در همون ایالت هست و اصلا میگه رقابت بین همین شهر کارگرنشین با خیابون پارک نیویورک، جایی که دونالد ترامپ توش بزرگ شده و یک محله ثروتمند. میدونیم که از ایالت‌های سرنوشت ساز باراک اوباما رئیس جمهور پیشین ایالات متحده هم چند روز پیش اونجا بود و صحبت کرد به نفع جو بایدن. نظرسنجی‌ها نشون میده که جو بایدن کمی پیشتر از دونالد ترامپ. نظرسنجی‌هایی که البته آقای دونالد ترامپ قبول نداره و البته سال 2016 هم ثابت کرده که نمیشه اونقدر بهشون اتکا کرد. ممنونم از تو نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی. همچنان که نیوشا داشت صحبت میکرد تصاویر زنده رو هم میدیدید از سنای آمریکا، جایی که تام تیلیس سناتور کارولینای شمالی در حال صحبت است در مورد نامزد پیشنهادی آقای ترامپ برای دیوان عالی ایالات متحده آمریکا، خانم امی کنی برت. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. روز مهمی هست برای آقای ترامپ. در سنا دارن به نامزد پیشنهادیش رسیدگی میکنن و خودش هم در پنسیلوانیا بی‌صبرانه منتظر این هستش که آرای این ایالت‌های مردد رو بتونه به خودش جلب بکنه. الان اگر می‌خواستید بهشون مشاوره بدید به 2 تا کمپین، میگفتید پولشون رو کجا خرج کنن؟ ایالت‌هایی که الان مهم هستن. ما از 306 رأی بردن آقای ترامپ شروع کنیم. ایشون 306 رأی الکترال آورد. یعنی تا 270 تا میتونه بره پایین.
270 تا اون رأی هست که شما میخواین داشته باشین که بتونید منتخب بشید. الان که نگاه میکنید در تمامی ایالات که ایشون دارن پول خرج میکنن یا دارن فعالیت میکنن، همش روی موقعیت دفاعی هستن. هیچ ایالت جدیدی نیست که میخوان ببرن، بلکه ایالاتی که برده بودن دارن درش دفاع میکنن، به خصوص ایالات که بین 5 تا 10% رقبن. آریزونا قبلا هم گفتم. داری در مورد ببخشید ایالت حرف میزنه، از همکارم میخوام که رو دیوار اگه ممکنه این نقشه آمریکا رو هم برامون بندازه که تو بتونیم راحت تر. بسیار. الان بریم سمت چپ، اونجا که میبینید کالیفرنیا بزرگه، بیایم جنوب شرق کالیفرنیا میشه آریزونا. آریزونا یک ایالتی است که لاتین تبارهای بسیاری داره، سفیدپوستان داره، جمعیت آفریقایی تبار آنچنان نداره، ولی ایالتی است که اخیراً به عنوان یک ایالت بنفش معرفی شده. یک انتخابات سنای بسیار مهم اونجا هست. آقای کاپتن کلی، ناخدا کلی، با سناتور اونجا خانم مکسالی به رقابت مهمی پرداختن و حدوداً 10 تا 12% ایشون، یعنی نماینده دموکرات، کاندید دموکرات جلو هست. آریزونا به احتمال زیاد به نظر من آبی خواهد شد. از 1996 تا اینطور نشده. خب اگر آریزونا با همین این نقشه که الان داریم، آخرین نظرسنجی‌ها مربوط به ایالت‌هایی رو داره نشون میده که بالای 50% یکی از نامزدها در دست دارن. اگر اونطوری که شما میگید آریزونا بیفته به دست آقای بایدن، 270 رو میگیره و داستان تمام میشه. و اصلا و حالا هنوز پنسیلوانیا رو نگفتیم. به نظر من شانس بردن آقای بایدن در پنسیلوانیا حتی از آریزونا هم بیشتره. چرا؟ این دفعه کاری که دفعه پیش کردن، یکی از گروه‌های بسیار اصلی که طرفدار آقای ترامپ بودن و دفعه پیش خانم کلینتون به اینا اعتنایی نکرد و بهاش رو هم پرداخت، سفیدپوستان بدون تحصیلات عالیه بود. الان می‌بینیم که آقای ترامپ اگر در سال 2016 38% جلو بود در اون کاتگوری، الان فقط 12% جلو. یک ریزش بسیار سنگین آراست، سفیدپوستان بدون مدرک عالیه. دوم، خانم‌های سفیدپوست در مناطق حومه‌های شهر هستن. در ایالات متحده حومه‌های شهر جای خوبی هستن، مثل حومه زاغه‌نشین نیستن. زنان سفیدپوست با مدرک دانشگاه و در حومه‌های شهر اونایی هستن که الان می‌بینیم که شدیداً آمدن به سمت آقای بایدن. پس من پنسیلوانیا رو به احتمال خیلی زیاد میدم به آقای بایدن. اما الان پولی که داره خرج میشه برای من تعجب برانگیزه. آقای ترامپ هیچ وقت نباید در تگزاس یا در جورجیا بیاد پول خرج کنه. جورجیا که ایالتی است که الان از سال 2003 2004 از زل میلر سناتور دموکرات دیگه نداره. یک ایالتی است بسیار قرمز. در سطح ما در تگزاس در سطح ایالتی یک منتخب در سطح ایالتی نداریم. فرماندار، معاون فرماندار، هر نوع قضات. ولی فراموش نکن خیلی از شهروندای ایالت‌های مثل کالیفرنیا که به صورت سنتی لیبرال هستن مهاجرت کردن به تگزاس در این مدت. خیلی بافت ساختار سیاسی تگزاس هم عوض شده. جای مثل دالاس و آستین و اینا کم و بیش دموکرات‌تر شدن از گذشته. هم دموکرات‌تر شدن، هم بزرگتر شدن، ولی مهاجرت افراد از خارج از ایالت شاید در ویرجینیا در این 30 سال گذشته یک به قول شاخصی بوده، ولی در تگزاس نه. تگزاس ایالتی است بالاخره خیلی بزرگ با مهاجرت 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون هم شما آنچنان بالاخره همه که دموکرات نیستن که همه پا نمیشن از سان فرانسیسکو پاشن برن تگزاس. ولی اتفاقی که افتاده باز در همون شاخصه سفیدپوستانی است که در خود تگزاس هستن. بعدم اکثر مردم آمریکا نه جمهوری‌خواه تندن نه دموکرات تندن. موقعی که همین 2 هفته آخر انتخابات میشه نگاه میکنم به وضع زندگیشون، آیا راضی هستم یا نه. و یکی از خوبی‌های آمریکاست مردم حزبی و سیاست زده افراطی نیستن. و همینه که انتخابات آمریکا رو بسیار جذاب‌تر میکنه، به خصوص که تقریبا 1 هفته بیشتر نمانده و 4 سال پیش هم خیلی از ایالت‌ها مثل ویسکانسین، مثل میشیگان، مثل پنسیلوانیا رو گمان میکردیم که خانم کلینتون میبره، ولی آقای ترامپ همه رو سورپرایز کرد. ببینیم که 8 روز دیگه در روز 13 آبان چه میشه و این دیوار جادویی رو شما رو هم حتما در روز انتخابات اینجا در ایران اینترنشنال با پوششی ویژه خواهیم داشت. ممنونم از شما آرش آرامش اینجا در استودیو با ما. خب بریم به ایران. نوسانات شدید و افت ارزش سهام در بورس تهران داد سهامداران رو درآورده. امروز گروهی جلوی مجلس شورای اسلامی اعتراض کردند. رئیس سازمان بورس حسن قالیباف امروز در مجلس گزارشی از وضعیت بورس داد و بعد در میون معترضان حاضر شد و سعی کرد که اونها رو آروم کنه. در سرمایه‌گذاری‌های مولد حتما شرکت کنن اون کسانی که میتوانن، از جمله در همین تعاونی‌ها یا در یه جاهایی در بورس یک فرازان شیبی داره، اما به نظر من مراقبت زیاد داره میشه. یعنی همه بخش اقتصادی ما من مطمئنم دارن مراقبت میکنم. یک تحول بزرگی درست میشه در بورس، یک مسیری هست، بازار سرمایه یک رونقی پیدا میکنه. خب صحبت‌های علی خامنه‌ای و حسن روحانی رهبر و رئیس جمهور ایران رو میشنیدید در مورد بازار بورس ایران. فریدون خاون اقتصاددان از پاریس با ما. آقای خاون، به نظر میاد که دولت بسیار تلاش کرده تا پول‌های مردم وارد بورس بشه. به گمان دولت این به رونق اقتصادی کمک می‌کرده. چه شده که به نظر شما آن نتیجه که می‌خواستن رو نگرفتن؟
چیزی که رویدادی که خیلی از محافل اقتصادی ایران پیش بینی می‌کردن، حتی پژوهشکده‌های متعلق به جمهوری اسلامی مثل مرکز پژوهش‌های مجلس، اتفاق افتاد. همون رویدادی که قبلا برای بانک‌ها و برای نهادهای سرمایه‌گذاری و صندوق‌های قرض الحسنه پیش اومد و مردم مال باخته شدن. حالا ما شاهد حضور مال باختگان بورس هستیم در صحنه. حرف اول، از همون موقعی که بورس با اون سرعت شروع به افزایش کرد و یکی از 2-3 بورس بزرگ دنیا بود در کنار بورس‌های ونزوئلا و زیمبابوه، در واقع این صحبت بود که چطور ممکنه کشوری با این درجه از خطرپذیری هم در عرصه اقتصادی هم در عرصه سیاسی بتونه شاخص بورسش این همه بالا بره. بنابراین پیش بینی میشد که این وضع پیش بیاد و متاسفانه اتفاق افتاده و شمار زیادی قربانی این وضعیت شدن. ممنونم از شما فریدون خاوند، اقتصاددان. بریم به آمریکای جنوبی. رای دهندگان در شیلی در رفراندومی به تغییر قانون اساسی رای مثبت دادن. این اولین مرحله از تغییر قانون اساسی دوران دیکتاتوری پینوشه است. امشب پیشینه و دلیل رفراندوم برای تغییر قانون اساسی شیلی رو زیر ذره بین میبریم. 51% واجدین شرایط در رفراندوم تاریخی شیلی برای تغییر قانون اساسی شرکت کردند. حالا بر اساس نتایج اولیه این رفراندوم قانون اساسی جدیدی تنظیم میشه. دو سوال مهم در این رفراندوم پرسیده شده. اول، آیا با تدوین یک قانون اساسی جدید موافقید؟ و دوم، اگر آره به چه روشی؟ فقط انتخاب مجمعی برای تنظیم این قانون اساسی جدید با ترکیبی که نصف اون اعضای فعلی پارلمان و نصف دیگرش مجمع قانون اساسی باشه. 78% به تغییر قانون اساسی رأی مثبت دادن و 79% هم با انتخابات برای تشکیل یک مجمع قانون اساسی موافقت کردند. حالا بهار سال آینده انتخاباتی برای تعیین اعضای مجمع برگزار میشه و تابستون 2 سال دیگه قانون اساسی نهایی به رأی گذاشته میشه. شیلی در دوران دیکتاتوری پینوشه برخلاف معمول کشورهای آمریکای جنوبی سراغ نظام سرمایه‌داری و بازار آزاد رفت. این سیاست به مدد گروهی از اقتصاددانان شیلیایی که در دانشگاه شیکاگو زیر دست میلتون فریدمن برنده نوبل اقتصاد درس خونده بودند عملی شد و شیلی رو به آزادترین اقتصاد آمریکای جنوبی تبدیل کرد. هنوز هم شیلی یکی از پررونق‌ترین اقتصادهای جهان رو داره، اما نابرابری بسیاری رو در این کشور ناراضی کرده. این نمودار که بر اساس آمار سازمان همکاری و توسعه اقتصادی نشون میده که در بین 30 کشور ثروتمند جهان شیلی یکی از نابرابرترین کشورهاست، حتی بیشتر از ایالات متحده مهد سرمایه‌داری جهان. اوج نارضایتی‌ها به نابرابری‌های اقتصادی پارسال بود که هزاران دانشجو این کشور به افزایش تعرفه حمل و نقل عمومی اعتراض کردند. اعتراضها به درگیری با پلیس کشید و حداقل 31 نفر کشته شدند. سباستیان پینیرا رئیس جمهور میلیاردر و محافظه‌کار کشور در اوایل این اعتراضها مقاومت کرد ولی در نهایت زیر فشارها عقب نشینی کرد. امروز اتحاد بر تفرقه و صلح بر خشونت غلبه می‌یابد. این پیروزی برای همه مردم شیلی است که عاشق دموکراسی هستند. اتحاد و صلح. بسیاری از رای دهندگان حالا امیدوارند خدمات درمانی، تحصیلات و حقوق بازنشستگی تبدیل به حقوق برابر برای همه در قانون اساسی جدید بشه، بخشایی که در حال حاضر عمدتاً خصوصی هستند. آرش عزیزی پژوهشگر تاریخ در دانشگاه نیویورک از همین شهر با ماست. آقای عزیزی، همفکران شما باید خیلی خوشحال باشن طبیعتاً امروز با این تغییر قانون اساسی، ولی میخوام اینو ازتون بپرسم که چه شد در شیلی که برای خیلی ها یادآور سنگاپور شاید آمریکای جنوبی باشه چنین گرایشی به وجود آمد که از بازار آزاد و سرمایه‌داری دوری بکنن و برن به سمت سیاست‌های سوسیالیستی تر؟
به دو مسئله اشاره می‌کنم. یکی اینکه نابرابری شدید که در این کشور وجود داره. من خودم در سال گذشته که در اوج اعتراضات به اونجا سفر داشتم تعجب کردم که نابرابری‌ها تقریبا در سطح کاستی شده، یعنی به جوری که انگار کاست‌های مختلف جامعه تقسیم شده و به گفته کمیسیون اقتصادی سازمان ملل 25% از در واقع درآمدهای جامعه به 1% میرسه و خب نابرابری‌ها شدیده، حتی مردم مدارس مختلفی میرن و غیره. نکته دیگر این هستش که خب اقتصاد بازار آزاد توسط دیکتاتوری خونین آگوستو پینوشه تحمیل شده بود و قانون اساسی سال 1980 هیچ گونه مشروعیت دموکراتیک نداشت. همینی که می‌بینید رئیس جمهور راستگرای این کشور آقای پینیرا هم نهایتاً قبول کرد و به هر حال قبول کرد که قانون اساسی باید عوض بشه. بنابراین خواست تغییر قانون اساسی و کاهش نابرابری و افزایش در واقع حقوق اجتماعی در این کشور وسیع است. ممنونم از شما رش عزیزی از نیویورک با ما. اظهارات امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه در دفاع از ارزش‌های سکولار و انتشار کاریکاتور پیامبر اسلام واکنش بعضی کشورهای اسلامی رو به همراه داشته. بعضی از این کشورها مثل کویت و اردن محصولات فرانسوی رو از فروشگاه‌ها جمع کردند و خرید این کالاها رو هم بایکوت کردند. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، چقدر این نگرانی در فرانسه جدی است که بایکوت محصولات این کشور در کشورهای اسلامی میتونه به اقتصاد فرانسه ضربه بزنه؟ در مورد وضعیت اقتصادی شاید اونقدر هنوز نگرانی وجود نداره، به دلیل اینکه فرانسه با یک سری از این کشورها روابط خوبی داره تو زمینه‌های دیگه، مثلا بحث نظامی، فروش سلاح به اونها و میتونه شاید این موضوع رو در دراز مدت حل بکنه. مشخص نیست که این در واقع بایکوت تا چه زمانی طول میکشه و وسعتش چقدر خواهد بود. در حال حاضر در این مقطع خیلی تونسته گسترش پیدا بکنه. مثلا در عربستان سعودی روز گذشته بایکوت فروشگاه کفوخ که یکی از فروشگاه‌های بزرگ زنجیره‌ای فرانسویه به دومین ترند فضای مجازی این کشور تبدیل شده بود. اینکه چه زمان ادامه دار میشه یا نه هنوز مشخص نیست. فرانسه گفته دستگاه دیپلماسیش داره بسیج شده برای اینکه با شرکاش صحبت بکنه، در این زمینه اطمینان حاصل بکنه که در واقع این مشکل برطرف میشه، بایکوت تموم میشه. ولی یک نگرانی مهمتر شاید امنیت جان شهروندان فرانسوی و کسانی هست که در شرکت‌های فرانسوی در کشورهای مسلمان زندگی میکنن و اگه وضعیت ادامه پیدا بکنه شاید خطری اونها رو نگران باشن که تهدید بکنه. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس. علی کشتگر، فعال سیاسی هم از پاریس، تا لحظات دیگه به ما میپیونده. ممنونم آقای کشتگر. میخوام این ازتون بپرسم که به نظر میاد فرانسه بسیار در واقع گره گیر کرده بین ارزش‌های سکولار و روابطی که با جامعه مسلمان این کشور داره و الان بعضی کشورهای اسلامی مثل ترکیه هم دارن در واقع از این وضعیت استفاده میکنن. آقای اردوغان پریده به رئیس جمهوری فرانسه. فکر میکنید که چقدر این تنش‌ها میتونه افزایش پیدا کنه؟ ببینید، آقای اردوغان خودش در ترکیه با مشکلات زیادی روبرو هست و خب سعی کرده سکولاریسم ترکی رو به سمت اسلامگرایی، یه حکومت اسلامگرا ببره و الان هم از این وضعیت میخواد سوء استفاده بکنه و عملاً در کنار کسانی قرار گرفته که میگن یا بایستی فرانسه دموکراسیش رو محدود بکنه و یا اینکه ما سر معلما رو میبریم و دست به عملیات تروریستی میزنیم. آقای اردوغان هم اینجا وایساده و اعلام هم کرده که ما کالاهای فرانسه رو تحریم میکنیم. ببینید، فرانسه پنجمین اقتصاد بزرگ جهانه و به تمام این کشورها اون چی که میفروشه بیشتر وسایل صنعتی مثل آنچه که برای راه آهن لازمه، برای هواپیما ها لازمه، برای تعمیرات بقیه بخشای صنعتی لازمه و اینا احتیاج دارن و در ضمن همه حجم مبادلاتش به آنچه که میفروشه فرانسه به 1% تولید ناخالص ملیش هم نیست و ضمناً ترکیه 8 میلیارد و 900 میلیون یورو در سال به فرانسه صادر میکنه، در حالی که کمتر از 5 میلیارد میخره. این هم بیشتر وسایل صنعتی است. اینه که من فکر میکنم این تحریما در همه که در ترکیه از طریق
از طرف حکومت اعلام شده بیشتر مصرف داخلی داره برای بهره برداری از سوء بهره برداری از احساسات مسلمان‌ها و برانگیختن اونا و زیر فشار قرار دادن در واقع سکولاریسم در فرانسه. به نظرم فرانسه بادی نیست که از این بیدا بلرزه. فرانسه نمیتونه دست از لایسیته و سکولاریسمش برداره و این بحرانام به نظر من موقتیه و فراموش میشه. ممنونم از شما علی کشتگر، فعال سیاسی از پاریس با ما. قرار بود از ساعت 8 صبح امروز به وقت محلی ارمنستان و آذربایجان با میانجیگری آمریکا آتشبس بشردوستانه برقرار کنند، اما دو طرف باز هم یکدیگر رو به نقض این توافق متهم می‌کنند. حدود 1 ماهه که آذربایجان و ارمنستان بر سر منطقه قره باغ با هم درگیر شدند و 2 بار با میانجیگری روسیه آتشبس کردند که هر 2 بار شکست خورد. همکارم لیلی نیکفر از استانبول با ماست با تازه ترین ها. لیلی. خب همونطور که خودت هم اشاره کردی، از همون دقایق ابتدایی ساعاتی که قرار بود آتش بس برقرار بشه، هر دو طرف اعلام کردن که حملاتی صورت گرفته به سمت خاکشون. آذربایجان مشخصا گفت که به سمت آقدام و در منطقه تووز حملاتی صورت گرفته به مناطق مسکونی. سخنگوی وزارت دفاع ارمنستان هم برعکس این رو در خصوص خاک‌های خودشون ارائه کرد. اما امروز 2 بار صحبت‌هایی از آقای الهام علیوف منتشر شده. در صحبت‌های اولش اولا که تاکید کرد که اگر لازم باشه ما از هواپیماهای جنگنده F-16 ترکیه استفاده خواهیم کرد. اونهایی که مدام سوال میکنن و مدام میخوان به ما بگن که این F-16 ها در جنگ حضور داشته. این بعد از این اتفاق افتاد که در فضای مجازی شب گذشته یک عکس هوایی از F-16 های ترکیه در یک پایگاه هوایی نظامی آذربایجان منتشر شد. در پی اون هم گفتش که ما چه با آتش بس چه با جنگ این مسئله بحران قره باغ رو حل خواهیم کرد. اگر میخوان که ما آتش بس واقعی و ماندگار انجام بدیم، تنها راهش اینه که از خاک‌هایی که قانونا متعلق به ماست خارج بشه ارمنستان و به ما لیستی بده که به ترتیب دونه دونه اون شهرها رو تخلیه کنه و خارج بشه. کمی پیش هم دوباره گروه مینسک رو محکوم کرد که این 3 کشوری که گروه مینسک رو تشکیل میدن منافع خودشون رو دنبال میکنن. اگر میخواستن سالها پیش این درگیری‌ها رو خاتمه میدادن که این کار رو نکردن. ممنونم از لیلی نیکفر، خبرنگار ما در استانبول. اجازه بدید که ببینیم که صحنه اصلی این درگیری‌ها دقیقاً کجاست. اینجا منطقه ناگورنو قره‌باغ، منطقه‌ای در نزدیکی مرز جمهوری آذربایجان و ارمنستان که از نظر قانونی البته در آذربایجان هست که 2 کشور سالها سرش درگیرند. در تازه‌ترین درگیری‌ها در این منطقه که از 6 مهر شروع شده، صدها نفر از 2 طرف کشته و مجروح شدند. تعداد زیادی هم بی‌خانمان شدند. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه گفته که این درگیری‌ها 5000 نفر کشته به جا گذاشته. آذربایجان میگه که بخشی از این قسمت‌ها رو پس گرفته و ارمنستان هم میگه که حملات آذربایجان رو متوقف کرده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، این توافقی هم که آمریکا در واقع میانجیگریش رو انجام داد، خود اصل درگیری رو، خود اصل موضوع قره باغ رو که حل نکرد. گفتم به دلیل بشردوستانه فعلا آتش بس میکنن. تا کجا میتونه این آتش بس‌های کوتاه مدتی که به نظر نمیاد خیلی هم دوام داشته باشه ادامه پیدا کنه؟ بله، همطور که فرمودید این آتش بس ها به نظر میرسه که موفقیت نداره و نخواهد داشت، به خاطر اینکه آذربایجان اطمینان داره با پشتیبانی ترکیه و همینطور موفقیت هایی که تا حالا به دست آورده به ویژه با استفاده از هواپیماهای بدون سرنشین ساخت ترکیه و اسرائیل میتونه به اون سرعت مورد نیازش به موفقیت هایی برسه و داره تلاش میکنه در مناطق جنوبی تحت اشغال ارمنستان با آزاد کردن اون مناطق خودش رو هرچه سریعتر از جناح جنوبی به گذرگاه لاچین برسونه. یعنی تنها محل ارتباطی، تنها مسیر ارتباطی بین ارمنستان و ناگورنو قره‌باغ. در این صورت مطمئنه که میتونه ارتباط این دو قسمت رو قطع بکنه ولی مشکل اینجا هست که خطوط تدارکاتی آذربایجان بسیار طولانی شده و به نظر میرسه که تقویت عقبه و خطوط پشتیبانیشو آذربایجان فدای سرعت پیشرویش کرده و با توجه به اینکه تا حالا در مناطق باز و دشت‌های نزدیک مرز ایران این پیشروی انجام گرفته، از این به بعد با عقب نشینی مدافعان ارمنی
به مناطق کوهستانی و جنگلی و همینطور با نزدیک شدن فصل زمستان این ادامه پیشروی آذربایجان دچار مشکل خیلی زیادی خواهد شد و همینطور هم با توجه به تبحر مدافعان ارمنی قره‌باغ در دفاع از در مناطق کوهستانی و جنگلی، اگر خاطرتون باشه جنگ‌های سال دهه 90 میلادی و همینطور 2016 احتمال زیاد در ضد حمله‌ها موفق عمل خواهند کرد و ارمنستان و آذربایجان رو دچار مشکلات بدیهی خواهند کرد. سپاسگزارم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن دی سی. با ما قبل از پایان برنامه باز هم تصاویر زنده داریم از مجلس سنا، صحنه اصلی سنا، جایی که سناتورهای ایالات متحده آمریکا در حال بررسی صلاحیت خانم امی کونی بارت، نامزد آقای ترامپ برای دیوان عالی آمریکا هستند. با توجه به اینکه جمهوری خواهان 53 کرسی در سنا دارند و اکثریت این مجلس 100 نفره رو در دست دارن، گمان میره که تایید صلاحیت خانم بارت خیلی برای جمهوری خواهان دشوار نباشه. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. ممنون از همراهیتون. تا برنامه بعدی، بدرود.